سلام بچه ها حسین هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی جدید دیگه. بچه ها از طبق قرار تامنیل و تایتل فهمیدید قرار با هم دیگه بریم بهتون اسکوب یاد بدم، یعنی بهتون روش های اسکوب زدن مثل واتفی رو حالا من داخل تریدینگ. بچه ها قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو لایک و کامنت و ساب اون زنگوله بی پدر بغلشم بزنید تا وقت ویدیو میذارم با خبر بشید. لیتس گو بریم سراغ ویدیو. بچه اول ما بریم ترینینگ. بهتون یاد دادم روش صحیح اسکوپ زدن وایت از این وایت فف همچین تریکای استفاده میکنم. من خودم اول بلد نبودم بچه، یه دفعه لعنت به این نت ایران عالیه، نت ایران عشقه. اینجا برای اول کار UMP میگیریم. یه دقیقه کنید. ما برای اولین کار ما باید این گزینه اولی که تنظیمات این دومی تا سمت چپ رو دارید ببینید، این گزینه دومیش. بعد سمت راست گزینه یکی دومیش رو این میذارید، رو این سفیده میذارید و بعد کار شروع میکنید. بچه برای اینکه بتونید درست حد بزنید اسکوب هر جا راحتی میتونید بزنید. برای اسکوب لازم دارید سنستون باید این باشه، یعنی هر جور که خودتون راحت اسکوبتون باید خوب باشه. یعنی اسکوپتون باید مثلا اسکوپ دوتون مثلا هر جا که راحتید. من سرعتی زیاد دوست ندارم، من متوسط میذارم که قشنگ بتونم هیت بزنم باشه 83 مثلا. بعد بچه ما اینجوری میکشیم بکنید. اما سنسم بزرگ مثلا نگاه کنید اینجوری آموزش اینجوری که زدم بهتون نشون دادم. در راستای انمی باید قرار بده، در راستای کله انمی. مثلا انمی این بره دیگه، انمی از این بره. بعد شما اینو میگیری باید توی خط کله انمی باشه که بخوره به کله. اینو میگیری اینجا، اینو میکشی و تمام. مثلا اینجوری بای دستم نخورد دوست مکیده. اگر من بگم من این از کی یاد گرفتم، به شخصه از موری تونستم همچین چیزی یاد بگیرم و از اون تونستم همچین ویدیوی الهام بگیرم. موری یکی از به شخصه میتونم بگم خودم این حرکت از موری یاد گرفتم. به شخصه میتونم بگم یکی از بزرگترین یوتیوبرهای موبایله که خیلی استعداد بازیش خیلی خفنه، یعنی در حد وایت اففه. اصلا خودتون میدونید اگه برید ویدیوشو ببینید. با یه یوتیوبر رفته کاستوم که اسمش آریکس بوده، بعد آیفون نوشته پنگشته بوده، ولی واقعا بازیش استعدادش خیلی خفنه، سرعت صفحه همه چی. ما که در حد موری نیستیم و داریم آموزش میکنیم به بچه ها یاد بگیرن. تونستم اینو از موری الهام بگیرم و همچین ویدیویی بسازم. اگه موری دستش همچین ویدیویی ببینیم من میگم عالیه بازیت تا حد واسه. بچه اگر بخوای یه فول اسکوپ دیگه هم هست، نکنید میاد داخل این گزینه دوم زد، گزینه دوم بس سمت راست این سفیده، اینجا رو گزینه یه نوع دیگه هم هست، این سمت راست میزنی
اینجوری دیگه میپرید باشه. اصلا لازم نیست بکشیدن بالا. نگاه کن اسکوپ که میگیری میدی بالا. نگاه کن اسکوپ میدی بالا. بعد اصلا نمیخواد بکشی بالا تیرت خودش میره روحت. اگر دقت کنیم من اصلا نمیکشم بالا. پینگو نگاه عالیه پینگ. بچه ها این خیلی آموزش خفنه. میتونی که با این تکنیک خیلی فریستایل های خفنی بذار تو کانال یوتیوبتون یا اصلا نمایشی باز کنه سبکی برزیل. و همین بچه ها بریم داخل لونوالف هم تستش کنیم ببینید قشنگ کار میکنه. اول یه دفعه براتون میذارم این دقیقه بیام داخل تنظیمات میذارم. بعد حالا میام داخل لونوالف. بله تایپ استارت چه بچه ها تو لونوالف براتون تست بکنم که اصلا خیلی عالیه. این ویدیو خیلی هم خفن میباشه. میتونید به سبک خفنی به نام برزیلی بازی کنید. بله شاید باورتون نشه من 12 سالم. لطفا ننویسید بچه سال لطفا ننویسید. من واقعا به کلمه بچه سال حساسم. ببینید باوره نورم چی بگیر دیگه. ای بابا ها اصلا اشکال نداره. من منتظر این بودم که چیزی بگیریم. چه بود اسمش یه UMP بگیریم بتونه زندگیم کشی اسکو انگیری. بچه ها اگه بتونم ادامه میدم و گیم پلای خفنی براتون میذارم. ای بابا فشار نده خدا زده. بعد چی که بهتون بگم ببینید من نمیتونم بزنم. بعضی از این فریستایل های گیم پلی که میبینید هماهنگ شده است. یعنی مثلا یارو وای میسته بعد میزنن اینجوریه به این میگن فریستایل. کجای خدا زده کجای خدا یه دونه از این چیزا بزنیم. کجاست بابا این خدا زده کجای داداش بومگوری نیستی حالت خوبه ها برازیل بیلیفاید اصلا فشار نداره بچه. این فشاری مگر من براتون میزنم خوب میزنم. این فشاریه یه پلیر درست حسابی برای ما بیفته. تو خود من اینجا فولسکوپ بزنیم ویدیو رو تمام کنیم بریم. اینم خوبه. بیا فقط این بالا بیا این سکوه آنچنان من فولسکوپ بزنم. بیا بالا
خدایا بذارید بچه ها. خدا این فشاری دلقک خدا زده است. تو ناروتو هم گرفتیم. یا چند روز دیگه که هیپ هاپ میخریم بچه. اصلا شاید فکر کنید من دارم دروغ میگم ولی واقعا میخوام اگه هیپ هاپ بخرم. اینم از این بچه این فول اسکوپ زدم سونیو داشت دلقک زاده. وای فشار چی دارم میرخصم. دیدید که براتون این فول اسکوپ زدم. حال کنید شد بچه. میبینم تا یه ویدیوی دیگه. خدافظ.